بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و موالاه. ما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته در مورد دلایل وجود جن از قرآن صحبت کردیم و اشاره هم از دلایل سنت شد یا حدیثی از سنت رسول الله اشاره کردیم که حدیث ابن مسعود بود. اما احادیث دیگری باز وجود داره در مورد وجود جن و حقیقت اون. حدیثی که ابی سعید خدری رضی الله عنه روایت کرده، میگه که قال لی رسول الله صلی الله علیه وسلم انی اراک تحب الغنم والبادیه فاذا كنت في غنمك او بادیتك فاذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه. میگه ابو سعید خدری میگه که رسول الله صلی الله علیه وسلم به من گفت که میبینم که گوسفندان رو بسیار دوست داری و همچنین صحرانشینی رو دوست داری. هرگاه که در صحرا بودی و نزد حیواناتت بودی یا در صحرا بودی و برای نماز اذان گفتی، فرفع صوتک بالنداء، پس صدای اذانت رو بلند کن، یعنی بلند اذان بگو. زیرا فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه. زیرا صدای مؤذن رو هر کس بشنوه، چه از جن و انس و هر چیزی دیگری، هر موجود دیگری که این ندا رو بشنوه و صدای اذان رو بشنود، در فردای قیامت گواهی میده بر این امر. پس این امر بسیار مهمه. اذان گفتن، وقتی که با صدای بلند اذان میگید، تمام موجوداتی که این ندا رو میشنوند در فردای قیامت شهادت میدهند، گواهی میدهند به نفع شما. اینم حدیث دیگری در مورد حقیقت و وجود جن. حدیث سوم که در صحیحین اومده، حدیثی است که از ابن عباس روایت شده. اون حدیث ابو سعید که گفتیم حدیثی است که امام بخاری روایت کرده. حدیث ابن عباس در صحیحین اومده که ابن عباس میگه که انطلق رسول الله صلی الله علیه وسلم فی طائفة من اصحابه عامدین الى سوق عکاظ وقد حیل بین الشیاطین و بین خبر السماء وارسلت عليهم الشهب فرجعت الشياطين الى قومهم فقالوا ما لكم فقالوا حیل بیننا و بین خبر السماء وارسلت علينا شهب قالوا ما حال بينكم وبين خبر السماء إلا شيء حدث فاضربوا مشارق الأرض ومغاربها فانظروا ما هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء فانصرف أولئك الذين توجهوا نحو تهامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بنخلة عامدين إلى سوق عكاظ وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر فلما سمعوا القرآن استمعوا له فقالوا هذا والله الذي حال بينكم وبين خبر السماء فهنالك رجعوا إلى قومهم فقالوا يا قومنا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وإنما أوحي إليه قول الجن. بله، این حدیث رو
امام بخاری و امام مسلم روایت کردند. حالا این حدیث ابن عباس رضی الله عنهما روایت میکنه که میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم با گروهی از اصحابش به سوی سوق عکاظ رفتند. سوق عکاظ در زمان جاهلیت معروف بوده به این که میرفتن و اشعار و اینها میخوندن و معروف بوده و معاملات دیگری هم ممکنه صورت میگرفته. و قد حیل بین الشیاطین و بین خبر السماء. میگه وقتی رسول الله حرکت کردند، چون اون زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شده بودند دیگه، و وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند، قبل از اون شیاطین استراق سم میکردند و اخبار سما رو یا اخباری که از آسمان شنود میکردند. بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند، جنیان دیگه قدرت شنود نداشتند و نمیتونستن شنود بکنن اخبار آسمان رو. و ارسلت علیهم الشهب. وقتی که میرفتن بالا برای اینکه شنود بکنن، خداوند بر اونها شهاب سنگ میفرستاد. میگه شیاطین به سوی قومشون برگشتن و اونها بهشون گفتن که چی شده؟ اونها گفتن که حیل بیننا و بین خبر السماء. بین ما و بین گرفتن خبر آسمان پرده و حائلی صورت گرفته و به سوی ما شهاب سنگ ها روان می شد وقتی که ما می رفتیم برای شنود خبر آسمان. شیاطین گفتن که میگه این امر عادی نیست و حتما امری صورت گرفته که این گونه شده. فاضربوا مشارق الارض و مغاربها فانظروا ما هذا الذي حال بینکم و بین خبر. میگه برید بگردید مشرق و مغرب، همه جا در نوردید و نگاه کنید که چی چیزی باعث شده که دیگه شما نتونید خبر آسمان رو شنود کنید. میگه فانصرف اولئک الذین توجهوا نحو تهامه الی النبی صلی الله علیه و سلم. میگه گروهی که فرسته شدن به سوی تهامه، اونها اومدن به سوی پیامبر صلی الله علیه و سلم، در حالی که رسول الله در محل و منطقه‌ای به نام نخله بود که به سوی سوق عکاظ می رفتند و هنگام نماز صبح بود، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز صبح رو با اصحابش می خوند. وقتی که این جنیان قرآن رو شنیدند، اونجا توقف کردن و گوش دادن. بعد به خودشون گفتن که هذا والله الذي حال بینکم و بین خبر السماء. این امری است و این اتفاقی است که باعث شده که بین شما، بین خبر آسمان و گرفتن خبر آسمان، ایجاد مانع بکنه. اونجا بود که اونها برگشتن به سوی قومشون، به سوی جنیان، و اینو گفتن که انا سمعنا قرآن عجبا. ما قرآن عجیبی شنیدیم. یهدی الی الرشد، که هدایت میکنه به سوی تکامل و رشد. فآمنا به، و ما به اون ایمان آوردیم. ولن نشرک بربنا احدا، و دیگه بعد از این هرگز به پروردگارمون شرک نمیورزیم. اینجا بود که خداوند سوره جن رو بر رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل کرد.
فانزل الله علی نبی صلی الله علیه وسلم قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن، که خطاب به رسول الله صلی الله علیه وسلم هست که قل اوحی الی، بگو که بر من وحی شده که گروهی از جنیان قرآن رو گوش میدادن. فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، اونها گفتن که ما قرآن عجیبی شنیدیم. پس این دلایلی است از سنت رسول الله صلی الله علیه و بر وجود جن، که هیچ انسان مسلمانی که ادعای ایمان داره نباید منکر وجود جن بشه. حالا امروزه خیلی از مسلمانان هستن که از روی جهل و از روی عدم علم و آگاهی انکار وجود جن میکنند. حالا خیلی ها میان و وقتی ما روش قرآن میخونیم و رقیه شرعی میخونیم و متوجه میشه که جن زده شده و اعتراف میکنیم، میگه اگر من خودم با چشم خودم ندیده بودم هرگز این امور رو قبول نمیکردم و میگفتم خرافه هست، در حالی که اینا خرافه نیست و امور واقعی است و حقیقت داره. و وجود جن امری است که در دین شناخته شده است و همه به اون اعتقاد دارند، حالا چه مسلمانش و چه غیر مسلمانش. و عده‌ای بسیار کمی وجود داره که وجود جن رو انکار میکنن به صورت کلی. پس اینجاست که ما باید متوجه بشیم که هرگز از روی عدم آگاهی و عدم علم صحبت نکنیم و چیزی رو انکار نکنیم. خداوند در این مورد میفرمایند که بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمه، بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمه. بعضیا از روی عدم علم و آگاهی میان و چیزی رو انکار میکنن، در حالی که اینگونه نیست. انسان باید قبل از اینکه چیز رو منکر بشه و انکار بکنه به دنبال اون بره و بحث و بررسی بکنه و حقیقت یابی کنه که آیا این امر حقیقت داره یا حقیقت نداره. که امروزه الحمدلله وسایل علم و آگاهی بسیار زیاده، مثل زمانهای گذشته نیست. که حالا اگر ما 40 سال قبل مثلا بگیم 40 سال 45 سال قبل اگر کسی میگفت که مثلا دستگاهی هست که عکس شما رو نشون میده و میتونید با کل دنیا تماس برقرار بکنید، ممکنه افراد بهش میگن این دیوونه است، مثلا داره این حرفا رو میزنه. یا مثلا شما میتونید از اینجا یه چیزی بنویسید اونور دنیا مثلا اون نوشته رو دریافت بکنه. ممکنه خیلی انکار میکردن و قبول نمیکردن این امر رو، چون اون زمان این مسائل نبوده و این علوم نبوده. حالا علم هی پیشرفت میکنه، پیشرفت کرده و این مسائل به وجود اومده. پس انسان تا مادامی که علم و آگاهی در مورد چیزی نداره هرگز نباید منکر اون مسئله بشه، خصوصا این مسئله که وابسته به عقیده انسان داره. یعنی اگر یکی بیاد و انکار بکنه وجود جن رو، در اصل داره کلام خدا و کلام رسول الله صلی الله علیه و سلم رو انکار میکنه. خود در قرآن ذکر شده که جن وجود داره، خداوند جن رو خلق کرده و جن وجود داره، حقیقت داره. اگر بیاد انکار بکنه و این مسئله رو، خب این دیگه در ایمان او خلل
ایجاد میشه و باید توبه بکنه و استغفار بکنه، برگرده به این و این مسئله رو مد نظر قرار بده. پس این مسئله عادی نیست و مسئله کمی نیست که مثلا انسان بیاد و انکار وجود جن بکنه. پس جن یک حقیقتی است که چیز شناخته شده است از دین، ضرورت شناخته شده از دین هست، مثل فرضیت نماز، مثل فرضیت زکات مثلا، که دیگه کوچک و بزرگ همه میدونن که این مثلا فرضه. پس اینجا هم همینه و وجود جن حقیقت انکار ناپذیری است و کسی نمیتونه اون رو انکار بکنه. و ابن تیمیه رحمت الله علیه میگه که هیچ طایفه از مسلمانان نیستند که وجود جن رو انکار بکنن و همچنین به این امر اعتقاد دارن که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرستاده شده به سوی انس و جن. حتی یهود و نصارا هم اعتقاد به وجود جن دارند، زیرا وجود جن مسئله و امری است که به تواتر رسیده و خبر تواتر هست و امر ضروری هست و شناخته شده از دین هست و هیچ انسان عاقلی اون رو انکار نمیکنه. پس مسئله مهم هست، مسئله وابسته به عقیده انسانه و امام حرمین هم میگه که همه علما از عصر صحابه و تابعین اینها همه بر وجود جن و شیاطین ایمان دارن و اجماع کردن و همه ما باید از شر اونها به خداوند پناه ببریم. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که راه حق و راه دین باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما از اون رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.